شما نگاه کنید شنو مثلا صفر شده چسبیده به هم دیگه. می‌بینی این قسمت حاج محمد یه نور خیلی گوگولی داره. نور بندازید روی دستگاه، بهتر رنگ دونه رو ببینید. دستگاه رو یه استارت محمدی بزنید. صدا رو داری؟ بسیار قدرتمند، خفن. از نظر من one of the best roasters all around the world. درود بر شما. امروز حاج محمد اومده که چیکار کنه؟ اومدیم که آقا یکی از خفن ترین دستگاه روسترهای دنیا رو یه معرفی کافی تورز داشته باشیم و این ماشین دی‌استونر از برند جوپر رو با هم دیگه نقد و بررسی داشته باشیم و بدونیم که چه ویژگی‌های منحصر به فردی دارند. داداشی‌ها، خواهرای عزیز، این دستگاه روستری که تو کادر می‌بینید کافی تولزه. handmade in Greece. برای کشور یونانه این برند. کپاسیتی یا حجم این دستگاه 15 کیلوگرمه. فوق‌العاده خوش‌رخ با شعله مستقیم گاز کار میکنه. حالا امروزه دستگاه روستر رو به چند تا بخش در اومدن، یعنی یه سریاشون با هوای داغ رست میکنن مثل IMF، مثل لورینگ، مثل سمپل روستر روست، مثل سمپل روستر ایکاوا. اینا همشون با هوای داغن. هوای داغ یه برند دیگه سوئیسی است، بولر، با هوای داغ روسترهای خفنش تو حجم بالا. این دستگاه شعله‌اش مستقیمه مثل دستگاهی که حاج محمد تو تهران خودش روستری داشت، یه دونه بسکا. الان دستگاه میدین وطنی گذاشتم به مولا، شعله زیاد، قشنگ، یه دست. یکی از مهمترین المان هایی که مهمه که شما با دستگاه شعله مستقیم کار میکنید اینه که یه گاز خوب داشته باشید، گاز با کیفیت. متاسفانه تو عمان و امارات من خیلی گاز با کیفیت ندیدم. گازی که تو ایران داریم خیلی کیفیتش خفنه، حالش رو ببرید، خیلی یه نواخته، یه دست، کیفیت واقعا حرف نداره. دم ایران گرم با این گاز نابیش. و یکی از بزرگترین معضلاتی که این کشورها دارن، حالا مثلا خود عمان لوله کشی گاز مستقیم نداره، چه این برند چه حالا حتی شما اگه IMF داشته باشی یا لورینگ، اونا هم یه جای دیگه بر فرض مثال اون شعله روشن میشه تو دستگاه و هوای داغ به وسیله مکش میاد وارد درام میشه و قهوه‌تون رست می‌کنه، در نتیجه گاز میخوادش و خب این گاز بی کیفیت تاثیر بدی میذاره هم روی ماشین هم روی کیفیت محصول نهاییتون. ولی خب مثلا سمپل روستر روست و ایکاوا و اینا اصلا شعله توش یالاندونه، یعنی نداره. پروبت یه سری سمپل روستر داره که زیرش المنت داره، المنت داغ میشه، بعد اینکه روست تموم شد میکشی بیرون میاد. عین همونو با شعله‌ش هم داره. این دستگاه شعله مستقیم کار میکنه، کافی تولز. شعله کاملا این زیره، یه نواخت ناب خفن. قهوه رو شما از اینجا میریزید، مکسیممش 15 کیلوه. ما سعی میکنیم از 70% مکسیمم 80% درام استفاده کنیم که دونه‌ها خیلی رو هم دیگه نریزن و بستگی به دنسیتی دونه‌تون داره. همه اینا تاثیرگذاره، چه رطوبتی دارید، چقدر می‌خواید پروفایل ببندید، چند کیلو بزنید، خروجی به چه صورت میشه، چقدر می‌خواید رستش کنید. ولی به صورت کلی براتون بخوام بگم دستگاه واقعا، یعنی میتونم به جرئت بهتون بگم میتونید با پروبت و گیزن و عین آب میخوره. تو تهران هم چند تا بچه‌ها داشتن کار می‌کردیم، بسکا گیزن رو میکشه. بسکا که یه برند ترکیه‌ای هستش، گیزن که برای ندرلنده، فارسیش چی میشد؟ هلند. به نظر من دستگاه باحالی نیستش. اینا خیلی انعطاف پذیرتر این دستگاه. بسکا که واقعا دستگاه انعطاف پذیر و خفنیه. تو ایران هم الان ماشاءالله پر شده، همه دارن استفاده میکنن، واقعا دستگاه نابیه. این دستگاه هم دستگاه خفنیه. عین همین دستگاه رو یکی از خفن‌ترین روستریای امارات UAE تو شهر دوبای به اسم را کافی کمپانی داره. میتونم به جرئت بگم اونم قهوه خیلی نابی دارن، یکی از قدیمی ترین اسپشیالتی کافیای امارات را و ما تو کادر نینیش هم اونجا داریم، حجم کوچیک‌تر ولی خب این 15. قهوه رو که اینجا میریزیم داخل، این قسمت ایرفلو، شما میتونید از 1 تا مکسیمم 9 تنظیم کنید ایرتون رو بنا به صلاح دید روستر، مستر روسترتون، هر چی صلاح بدونه ایرفلو رو تنظیم میکنن. این قسمت سامپلرشه، شما میتونید قهوه رو ببینید، رنگش رو چک کنید. از این شیشه میتونید داخل درامتون رو ببینید که دونه‌ها به چه شکلی رنگشون داره تغییر میکنه و سامپلر برای بو کردن و دیدن رنگ. این قسمت حاج محمد یه نور خیلی گوگولی داره. نور بندازید روی دستگاه، بهتر رنگ دونه رو ببینید و چگونگی تغییر کردن و طریق مایلستونایی که بهتون میده. و بعد اینکه رستتون انجام شدش از این قسمت خارج میشه. گردشگر سینی و کولر خیلی ناب و خفنی داره. قهوه بعد اینکه خنک شد به صورت کامل کاراش انجام شدش، ما رهاش نمی‌کنیم داخل بانک. یه دستگاه ناب داریم اینجا، دی‌استونر. این برند بچه‌ها جوپر پرتغالیه، جزو تاپ‌های دنیاه، حرفی برای گفتن نمیذاره. روستر مستر و همه چی همینا تولید میکنن. بعد اینکه رست انجام شدش، قهوه خنک شد، ما قهوه رو میریزیم کجا؟ میریزیم تو دی‌استونر. حالا دی‌استونر چیکار میکنه؟ دی‌استونر به وسیله هوا تمامی محتویات این قهوه رو میکشه بالا. قهوه تمیز شده و پاکیزه شده و 100% قهوه بدون هیچ فارن متر میاد این تو. فارن مترها مثل سنگ و
حالا تمام قهوه هم سنگ ندارن، یه سری شن سفت شده و سیمانتور که این اونا رو هم میگیره. یعنی صرفا حالا همه قهوه نباید سنگ داشته باشن، به صورت کلی باید همه قهوه رد بشه. چرا؟ چون اگه خدایی نکرده حتی اون شن و ماسا بره تو محصول مشتری وارد گرایندر بشه، یه آسیب جبران ناپذیری به گرایندر میزنه. هر گرایندری باشه تیغه رو، اون آسیب به تیغه هزینه خیلی بالایی داره. صاحب رستری، صاحب اون برنده باید هزینه اون داستان رو بده یا نه، نمیدونم به چه اتفاقی میفته. این ماشین جلوگیری میکنه از این کار. این قسمتی که شما میبینید، این قسمت توری در این پایین قرار گرفته شده، تمامی سنگ و شن ریز و اینا میریزه اینجا. شما نگاه کنید شنو مثلا صفر شده چسبیده به هم دیگه، میبینی خیلی ریز و کوچولو و گوگولیه. مثلا بریزی تو ایکی 43 مالکونیک رد میکنه میره، یعنی خوردش میکنه گرایندرهای قوی، ولی خب یه آسیب میبینه دیگه. صدا بسیار قویه، شما صدا رو داشته باش، قدرت هوا رو. صدا رو شنیدی؟ حالا این دستگاه یه چیز خفنی که داره بخوام نشونتون بدم، این قسمتی که میبینید تنظیم مکش هواشه. اینجا هوا رو میتونی به کمترین حالت بذاری، از 0% داره 10 20 30 40 50 60 70 80 90 تا 100 میتونی هوا رو بذاری رو مکس. بیشترین سرعت مکش رو به خودش میگیره. بعد این که کامل قهوه‌تون از اینجا رفت داخل اینجا پاک شدش، اینجا چف کالکترشه، ما دستگاه رو خاموش میکنیم، یه سطل قرار میدیم زیرش به این حالت و به این حالت قهوه پاک شده تمیز ناب میریزه داخل سطل بدون هیچ گونه فارن متری، بدون هیچ گونه سنگی. زمانی که دستگاه روشن باشه اگه این در رو وا کنید قهوه بیرون نمیریزه به دلیل مکشی که اینجا وجود داره، یعنی حالت خلأ داره، قهوه نمیریزه بیرون. حتما باید دستگاه خاموش باشه که قهوه رو بریزه بیرون. یه استونر خیلی خفنیه و بعدش که حالا میریزیمشون قهوه‌ای پاک شده رو تو این سطلای خفن، دیوونه هم کردیم بو و میره که بسته‌بندی بشه. دستگاه رو یه استارت محمدی بزنیم. صدا رو داری؟ بسیار قدرتمند، خفن، از نظر من one of the best roasters all around the world. واقعا میتونه رقابت کنه با پروبت و اینا. پروبت اینا چون برندم شدن بچه‌ها پول اسمشون رو خیلی زیاد میگیرن، خیلی هم خفن و حرفی برای گفتن نمیذاره. ولی امروزه کلا دنیای قهوه داره میره به سمت اینکه روسترای با هوای داغ رو بیشتر استفاده کنن، مثل لورینگ، مثل IMF، مثل اون بولر. تو سمپل روسترا روست خیلی خفنه، واقعا حرف نداره و کلا روست با هوای داغ امروزه داره جای این روسترایی که با شعله مستقیم کار میکنن و میگیره. من حتی تو ایران هم دیدم خیلی از دوستانی که دستگاه دارن میسازن شعله مستقیما دارن سویچ میکنن رو هوای داغ. بخوام به گردوننده سینی رو یه چکش کنیم، قبل اینکه قهوه خروج پیدا کنه ما گردوننده رو میزنیم بچرخه و همینطور فن خنک کننده صدا رو، یه فن خیلی قوی داره، صداش کاملا واضحه. زمانی که قهوه خنک شدش میدیمش به این ماشین. این دستگاه ما مستقیم وصل اینجا یه دونه دیتا داریم از برند کراپستر. کراپستر یه اپلیکیشنیه برای تمامی روسترهای کل جهان استفاده میکنن ازش. این اپلیکیشن به شما این قابلیت رو میده که پروفایل تو این رو ست کنی. بر فرض مثال من الان برزیل رست میکنم، به اون پروفایل ایدئالم میرسم، تو چه دمایی قدرت حرارت رو کم و زیاد کردم، مکش هوامو کم و زیاد کردم، همه اینا رو روی این اپلیکیشن کراپستر که اینجا ما داخل سیستم داریمش، داخل کراپستر ثبت میکنید و یه قسمت استارت و استاپ داره. هر قهوه‌ای رو بخوای اینجا سیو می‌کنی، مثلا پروفایل مثلا اتیوپی، برزیل، هر چی که بخوای سیو کرده اینجا داری. شما زمانی که می‌خوای رست اتیوپی انجام بدی، برزیل انجام بدی، میری پروفایلش رو میاری، به شما توضیح کامل داده که تو فلان دقیقه باید فلان کار رو انجام بدید. به صورت کلی همه چی برای شما شسته رفته هست تو بک‌گراند. شما زمانی که شروع می‌کنی رستو، از بک‌گراندت اصطلاحاً مایلستوناتو می‌بینی که تو دقیقه‌ای که قراره بهش برسید چه فرآیندی باید انجام بدی. این دستگاه منوال، اتوماتیک نیستش، یعنی یه دونه اپراتور باید اینجا باشه ببینه و یه پروفایل گراف خیلی ناب در بیاره. مثلا بخوام مقایسش کنم، سمپل روستر رو است یه ماشین خیلی خفنه، خیلی هم گرونه، تقریبا فکر کنم $10,000 آمریکا، نروژیه، برای اسلوه. این سمپل روستر شما اون قهوه‌تون رو پروفایل ایدئالش رو در میارید، سیو می‌کنی، این دیگه خودش میزنه. ولی این دستگاه اینجوری نیست. این دستگاه روستر، این دستگاه روستر باید حتما یه اپراتور پاش باشه. تایم خروج قهوه و همه چی دست اون اپراتور است. اگه اشتباهی رخ بده یا هر اتفاقی بیفته از اون خط خارج میشه و خیلی حواسمون باید باشه. نرم افزار کراپستر به شما این کمک میکنه که حتی یکی از مهمترین ویژگی‌هایی که کراپستر داره بچه‌ها،
شما میتونید گرین اینونتوریتون رو، انبار دونه سبزتون رو کامل توش بریزید و به شما ماهیانه نشون میده که چقدر قهوه دونه سبز استفاده کردی، چقدر رست شده، چقدر از چه قهوه‌ای استفاده شده و خیلی خفنه. حتی به شما مثلا نشون میده که چقدر دونه سبز ریختی، چقدر خروجی دادی و یه جورایی انبارگردان شما هم هستش. یعنی انبارگردانی میتونید بکنید. کاست کنترلتون رو میتونید با کراپستر در بیارید. تو ایران من دیدم بچه‌ها از نرم افزار آرتیزان استفاده میکنن. نرم افزار باحالیه، خودم باش کار کردم، ولی خب کراپستر خیلی خفن‌تره دیگه به صورت کلی و کراپستر هزینه داره. باید پولش رو هر ماه بدید، در غیر این صورت دسترسیتون رو میبنده. یه حالت ماهیانه است. واقعا هم به نظر من جزو نرم افزارهای خیلی کارآمد و خفنه و تو رست میتونه خیلی کمک رسترا بکنه و یه پروفایل کانزیستنس رو خفن داشته باشید. سوال براتون پیش میاد حاج محمد این لوله چیه؟ وصل بین هدفون، این هدفون چیه؟ این هدفون شما میذارید اینو میذارید روی گوشتون. اتفاقی که میفته فرست کلک زمانی که داره رخ میده، شما صدا رو دقیق‌تر و کامل‌تر میشنوید و فرست کرک رو ثبتش میکنید روی سیستمتون که چه تایمی افتاده که دیولپمنت تایمتون رو بگیرید، چقدر میخواید از این قهوه دیولپ بگیرید، 1 دقیقه و 30، 2 دقیقه، 2 دقیقه و 30 و این هدفون کمک میکنه تایم دقیق فرست کرک رو ثبتش کنید. چون از فرست کرک دیولپ شروع میشه. یکی از معضلاتی که رسترا دارن اینه که وای میسن حالا صدا از اینجا بیاد بیرون، یه مقدار اختلاف داره و در نتیجه وقتی شما صدای فرست کرک رو دیرتر میشنوی، تایم دیولپمنت تایمتون رو بیشتر میگیرید، زمان دیولپ رو بیشتر میگیرید و امکان داره یه سری طعمای اضافی به قهوه‌تون اد بشه. چون میای تو سیستم نگاه میکنی میگی من دیولپمنت تایم مثلا 2 دقیقه گرفتم، در صورتی که 2 دقیقه و مثلا 30 ثانیه گرفتی، 2 دقیقه و 40 ثانیه گرفتی، فرست کرک تو روش تمرکز نداشتی. ولی با این هدفون شما میتونید دقیق‌تر صدای داخل رو بشنوی و لحظه فرست کرک رو به موقع ثبت کنی و یه دیولپمنت تایم محمدی بگیری، حالش رو ببری. و این دستگاه هم مثل تمام دستگاهی که من خودم دیده بودم، بسکا و ایزن و پروبت و اینا، گردش درامو توی دقیقه میتونید تنظیم کنید چند دور بچرخه از این زیر و واقعا دستگاه خفنیه. من از نظر خیلی عامیانه میخوام بگم دستگاه خرکاریه، کارو جمع میکنه، اصلا سوسول مسول نیست. مثل برندهای سوسول رو بخوام بهتون بگم که اصلا باشون حال نمیکنم، مثل گلدن و تاپر و اینا اصلا حال نمیکنم من. اینا سوسول مسولن. بسکا تو ترکا خیلی خفنه و برندهای ایرانی هم الان خیلی خفن دارن کار میکنن. دستگاه ایرانی من دیدم الان تو بازار که اصلا آدم شکلشو نگاه میکنه باورش نمیشه ایرانیه. دمشون گرم که دارن اینا رو میسازن، حلالشون باشه، پرچمشون بالا، پرچم ایران کلا بالا باشه و ایرانی تو صنف قهوه هم ایرانیا بالا. دم همگی گرم و امیدوارم از ویدیو توضیح دستگاه دیستونر جوپر و کافی تولز استفاده کافی رو کرده باشید. سابسکرایب کانال حاج محمد یادتون نره تا ویدیوهای آموزشی بعدی راجع به دنیای قهوه، دنیای کافه ها، رستوران، همه جا ولاگ ملاگ حاج محمد رو فراموش نکنید. به زودی تو ویدیوهای بعدی میبینمتون. خیر پیش.